سلام، به زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم آموزش این مربای توت فرنگی خوشمزه و خوشرنگ و شفاف رو با هم ببینیم. مواد لازم: توت فرنگی 1 کیلو. بهتر از توت فرنگی‌هایی برای مربا استفاده کنید که سایزشون خیلی بزرگ نباشه. شکر 1 کیلو. شکرمون باید تقریبا هموزن توت فرنگیامون باشه. و آب لیمو 2 قاشق غذاخوری. میتونیم به جای آب لیمو از 1/4 قاشق چایخوری جوهر لیمو هم استفاده کنیم. برای شروع بعد اینکه توت فرنگیامون رو شستیم، قسمت کلاهک سبز رو ازشون جدا میکنیم. بهتر از توت فرنگی کوچیک استفاده کنید و اگه توت فرنگی بزرگ دارین استفاده میکنید میتونید اون رو به اندازه کوچیک‌تر تقسیم کنید. حالا یه لایه از توت فرنگی رو میریزیم داخل ظرفمون و بعد یه لایه از شکر میریزیم روی توت فرنگی ها. دوباره یه لایه دیگه توت فرنگی و یه لایه دیگه شکر. همینطور لایه به لایه توت فرنگی و شکر میریزیم. مرحله آخر بقیه شکر و هر چی که مونده میریزیم روی توت فرنگی ها. در ظرف رو میذاریم و اجازه میدیم 12 ساعت داخل یخچال بمونه تا توت فرنگیامون آب بندازن. اگه ظرف رو خارج یخچال نگه دارین این کار زمان کمتری میبره. در صورتی که توت فرنگیاتون آب ننداختن خیلی آروم با شکر همش بزنین و بذارین چند ساعت بیرون یخچال بمونه. تقریبا بعد 15 ساعت توت فرنگی‌های ما به این حالت در اومدن. حالا اینو میذاریم روی حرارت زیاد تا شروع کنه به جوشیدن و بعد حرارت رو کم میکنیم. اصلا لازم نیست که در ظرف رو بذاریم و باید حواستون به مربا باشه چون خیلی سریع کف میکنه و سر میره. بعد اینکه مربا به جوش میاد باید مرتب کفای روی سطح مربا رو جمع کنیم تا مربای شفافتر و با کیفیت تری داشته باشیم. خب تا جایی که امکان داشت من کفای روی سطح مربا رو جمع کردم و اینا دیگه کف نیستن و خود شربت مرباست که به خاطر جوشیدن داره حباب میزنه. اگه مرباتون خیلی زیاد آب انداخته و شربت زیادی داره میتونید توت فرنگی ها رو جدا کنین و اجازه بدین شربت مربا یه مقدار غلیظ شه و بعد توت فرنگی ها رو اضافه کنین تا توت فرنگی هاتون له نشن. حدوداً بعد نیم ساعت مربامون تقریبا آماده است و حالا 2 قاشق غذاخوری آب لیمو بهش اضافه میکنم تا شکرک نزنه و بهش زمان میدم تا شربت مربامون به غلظت و قوام لازم برسه. برای تست کردن غلظت مربا 1 قاشق از شربت مربا رو میریزیم داخل یه ظرف و میذاریم چند دقیقه داخل یخچال بمونه تا خنک شه. و اگه خیلی رقیق نبود و مثل تصویر مقداری غلیظ بود و آروم حرکت کرد یعنی مربامون قوام اومده و آماده است. زیر مربا رو خاموش میکنم و اجازه میدم داخل همین ظرف بمونه تا سرد شه. بعد اینکه مربا از دم افتاد غلیظ‌تر و خوشرنگتر و سفت‌تر میشه و بعد میتونیم بریزینش داخل شیشه. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایکش کنین، کانالم رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم با خبر بشین.